سلام، امروز میخوام راجع به موتور سواری صحبت کنم. دیدین بعضی وقتا یهو یه دست موتور سوار با هم راه میافتن تو خیابون؟ در واقع این میشه میتینگ موتور سوارها یا میتینگ کلوب های موتور سواری که اینا معمولا یه گروهن. حالا هر گروه قانون های خودشو داره و سبک های مختلفی هم داره. البته این بازی مثلا کلن اصلا دنیای موتورها چه شکلیه؟ ببینید، کسی که موتور اسپورت سوار میشه، سوپر اسپورت سوار میشه، این موتور مسابقه یا که صدای خیلی زیادی دارن، شتاب خیلی زیادی دارن، حد اکثر سرعتشون زیاده نسبتاً، اینا کلن یه طرفدارای خاص خودشو داره و لزوماً هر کسی که با موتور حال میکنه قرار نیست با اینا هم حال کنه. موتورهای باحالی هستن ها، ولی لزوماً قرار نیست این باشه. اونا موتورهای ریس در واقع. یه سری موتور داریم، موتورهای اسکوتر که همین وسپا هست که اینا معمولاً یه قراری میذارن، حالا نمیدونم دقیقاً کلوپاشون چه شکلیه، ولی معمولاً یه ترک دو ترک میشینن و یه مسیری رو میرن. زیاد قانونای سخت گیرانه‌ای نداره چیزایی که من دیدم از دور، چون خیلی راحت میرفتن دیگه، مسیری رو مشخص میکنن و میرن. اونا هم موتورهای اسکوتره. یه سری موتور داریم شهری که میشن همین موتورهایی که تو خیابون میبینیم دیگه. حالا خیلی سبکش میشه هوندا 125 و کپیاش، تا مثلا بنلی هم مدلایی داره که موتورهای شهری هن. اینا معمولا اونجوری میتینگ و فلان و کلوپ و اینا ندارن، موتورهای تو شهر هن. یه سری موتور داریم، موتورهای کراس یا موتورهای پرشی که خیلی هاشون حتی زین هم نداره، یعنی حتی نمیتونی بشینی روش راحت. میشه ها، ولی اونجوری طراحی نشده. اینا فقط برای آفروده که قرار میذارن میرن آفرود و کلا بازیای خودشو داره اون موتور. یه موتور هم داریم، موتورهای کروز یا موتورهای طرح هارلی دیویدسون یا حال خود هارلی دیویدسون، که این موتور ها معمولا بیشترین فرهنگ ها رو داره تو خورده فرهنگ، فرهنگ که نمیشه بهش گفت، بیشتری خورده فرهنگ های مخصوص خودشو داره. از دیدیم دیگه تو این فیلم ها و اینا، این کلوپ های موتور سواری یهو مثلا راه میافتن تو آمریکا، کشورهای مختلف. کلا پرداستان ترین نوع موتور سواری همین کروز هاست که تو ایران هارلی دیویدسون نمیاد، نیستش، ولی موتورهای دیگه هستن که شاسیشون همون سایز و ابعاد و استانداردهای هارلی رو داره، حجم موتورشون پایین تره که تو ایران اجازه تردد داشته باشن. برندی که این شاسی ها شبیه های لیویتسون و با حجم موتور پایین تر و ایناست اسمش رگال رپتوره که تو ایران هست و این نزدیکترین موتوریه که به حال لیویتسون ها ما داریم تو ایران و معمولا هم کلوپ های کروز سوار رگال رپتور سوارن. حالا بعضی هاشون یه سری قانون دارن که حتما باید رگال رپتور داشته باشی تا بتونی وارد شی توی این گروه ها. بعضی هاشون هم بیشتر جنبه تفریحی دارن و زیاد چیز نیستن، البته همش تفریحیه ها، ولی بعضی هاشون سختگیرانه ترن، سختگیرانه تر عمل میکنن، بعضی هاشون نه. بعد حالا اینا یه بیرون میخوان برن، اولا سمت دارن، یعنی یه نفر مسئول گروه که اون مثلا میفته جلو، در واقع دو نفر از مسئول، پرزیدنت و یه اسم دیگه هم داره، این دو نفر جلو را می افتن و بقیه موتوران باز بر اساس یه اصولی، مثلا اعضا فکر میکنم بر اساس قدمتشون قدیمی ترها جلو میرن و اونایی که جدید ترن یا حتی آزمایشی فعلا عضو رسمی گروه نشدن اینا عقبتر را میرن. پشت اینا اگه مهمونی قرار باشه توی این تورش، این میتینگی که دارن، این رایدی که دارن، قراره مسیری رو دور بزنن، مهمون بعد از اون تستیا در واقع باید رانندگی کنه و پشتم یه چیز شبیه بهش میگن مجری، یه چیز شبیه اسکورت گروهه که این مثلا ماشینا میان یهو یکی اونجوری میخواد بیاد اصلا کلا همه چی رو به هم بزنه، این آخریه در واقع نظم رو حفظ میکنه. دو نفر جلو هم مسیر رو بهش نظم میدن. حالا چی جوری نظم میدن؟ مثلا فرض بگیریم
دیدیم بعضی وقتا اینا تو دو تا لاین حرکت میکنن، بعضی وقتا تو یه لاین حرکت میکنن. حالا فرض بگیریم این دو تا جلوییه یه دست انداز پیش اومد و خواست بیاد پشت این و دوباره برگرده. اگه عقبی ها صرفا بخوام به این نگاه کنن که این هر کار میکنه، کل این مثلا 50 تا موتور بعد همه اینا دوباره بشن یه خط، یارو دوباره برگرده اونور اینا بشن دو خط و این بابت یه دست انداز بوده مثلا، عملا کار نمیکنه دیگه، نظمش به هم میریزه. واسه همین یه سری قواعد دارن. اول پس جاهاشون مشخص شد که هر کسی باید کجا رانندگی کنه. بعد وقتی همه دارن با یه سرعت میرن، اینا دیگه از هم جلو نمیزنن یا این نمیدونم این وری حال میکنه بره اون وری حال میکنه بره، نداریم. کلن همه باید توی نظم حرکت کنن و این نظم خیلی مهمه چون خطرناک میشه. ببین شما وقتی میشی 50 تا موتور، در واقع از یه تریلی طول این موتورها بیشتر میشه و یه ماشین بخواد ازتون سبقت بگیره بره اذیت میشه. چجوری میخواد سبقت بگیره؟ روبرو ماشین میاد و انقدر این طولش بلنده که جاده رو مختل میکنه، خود موتور سوارا به مشکل میخورن. واسه همه این نظم و اینا لازم دارن که هم یکی خواست سبقت بگیره چیز چه، هم یکی اومد اصلا مزاحم شه، نمیدونست چیه و داره مزاحم میشه. معمولا نمیدونن جریان چیه و مزاحم میشن. مثلا یه موتور سوار رد میشه، میبینه یه گروه اینا دارن میرن، اینم میاد حال میکنه با اینا و میاد قاطی اینا، حالا سبقت میگیره میره لای اون یکی، میره این ور شروع میکنه با این حرف زدن، نمیدونم لای اینا حالا میخواد بپیچه بره اونو ببینه، اینو فلان کنه. این کاملا نظمشون رو به هم میریزه و همون مجریه معمولا اون اسکورته که آخره میاد و چیز میکنه که جدا شو از تیم، توی تیم نباش. به خاطر اینکه این تیم با هم خیلی هماهنگن، هر چیزی هم پیش بیاد اینا خیلی سریع میتونن جمع کنن، ولی اون نفری که اون وسطه، یک خودش به خطر میفته اگه اتفاقی بیفته، دو اینکه چون نمیتونه جمع کنه موتورهای عقبی رو به خطر میندازه، یعنی همونجا ولوشه کف زمین، موتور بعدی ها میرن روش. حالا درست سرعت بالایی هم ندارن معمولا توی این رایدا، ولی خطرناکه. خلاصه باید بیام بیرون. پس تا اینجا اینو یادتون باشه که اگه یه دسته این موتورا دیدین، چه با ماشین چه با موتور بودین، نرین لایه اینا، توی اینا خیلی سخت میشه کار اینا و اذیتشون میکنی، یعنی میری لاشون داری اذیتش میکنی بدونی که بدونی، و کسی رو که داری اذیت میکنی توقع نباید داشته باشه همچنین با روی خوش چیز کنه، که البته من ندیدم بد اخلاقی و فلان. معمولا میدونن که طرف نمیدونه و دوستانه بهش میگن که مثلا فاصله بگیر یا میخوای با ما مثلا تا یه جا بیای برو عقب که جاشم حفظ شه. که حالا من یه بار مهمون بودم، خیلی هم بهم لطف کردن، رام دادن، یه بار با هم رفتیم یه لواسون رو برگشتیم که من با موتور خودم بودم و موتور من هیچ رقمه نمیخورد به این کلوب و این کلوب همشون فقط رگال رپتور سوار میشدن. ولی دیگه حالا لطف کردن و رام دادن، یه راید رفتیم با هم که من به عنوان مهمون دقیقا یکی مونده به آخر داشتم میرفتم. بعد تو این رفتنه یه سری اصولش رو یاد گرفتم، اما اولم یه توضیح دادن، بعد هی چیزای جدید میدیدم که دیگه توضیح هم نداده بودن. مثلا یه دفعه یکی اینجوری میکرد، من گفتم ایول متال بازن. نگو برنامه اینه که اون جلویی ها دو نفر جلو که اینجوری میکنن به این معناست که از یه خط در بیاییم بشین دو خط، نفرهای بعدم هر کی این سیگنال رو میبینه دستشو اینجوری میکنه، این دقیقا دو خطه، این تو دو تا لاین حرکت کنی و همی هر کی اینو میبینه دستشو بلند میکنه. عقبی هم اینجوری میبینن چون تو یه خطن نمیتونه طرف دو تا جلوتر خودشو ببینه،
واسه همین این سیگنال رو نفر جلویی که میده نفرهای عقبی هم میدن، همین جوری اینجوری که میکنن هی میشن تو دو تا لاین. بعد میره جلوتر و میخواد جاده باریک میشه یا نه، یه ماشین میخواد سبقت بگیره، ما باید بشیم یه لاین که نازک شیم ماشینا بتونن سبقت بگیرن. اینجوری میکنه یکونشون میده و همینجوری نفر پشتی همه یکونشون میدن تا میشن یه لاین دوباره. یه سری علامت ها دارن، مثلا 60 تا دارن میرن و یه جا یه چیزی جلوتر هستش که ما نمیبینیم، مثلا دو نفر جلویی ها میبینن اون جلوی سرعتگیره و اینا شروع میکنن با دست یه اشاره اینجوری کردن با دست چپ، با دست راست و کلن رو موتور نمیتونی ولش کنی چون رو گازه سرعتت عوض میشه و نظم به هم میخوره، واسه همین همه سیگنال ها با دست چپه و نهایتا با پای راستیه، با پات نشون میدی یه سری چیزا رو و مثلا اینجوری میکنه قبل اینکه برسه به دست انداز سرعت خودش هم میاره پایین، بقیه هم همینجوری سرعت رو دارن میارن پایین و سیگنال میدن که سرعت بیاد پایین. اینجوری کل گروه هماهنگ یه سرعتشون میاد پایین و اونجوری هم نیست دیگه تا این ترمز بگیره این بره تو اون و فلان و برم بغل هم و اون بره مثلا تو شونه خاکی یا پیاده رو، این شلخت بازی ها نداره، خیلی منظم اینا با هم سرعتشون کم میشه با هم سرعتشون زیاد میشه و یه سری سیگنال ها داره دیگه، مثلا با پا و دستی همچین چیزایی بود که مثلا اگه یه جای چاله‌ای بود اینجوری به نفر پشتی نشون میدن و کلن خیلی دنیای باحالی داره. بعد این کلوپ‌های موتور سواری تو کشورهای مختلف شکل‌های مختلف دارن، یه سری ها هستن که مثلا معروف هم به خلافکار بودن و این حرفا که توشون واقعا خلافکار هم هست، آدم نرمال عشق هارلی دیویدسون هم هست که کلوپ‌هاشون با هم فرق داره، یعنی اونجوری نیست که هر کسی هارلی سوار شد تو فلان کشور حتما عضو فلان کلوپه، تو همین ایران فکر میکنم چند تا کلوپ داریم فقط کروز سوارن، تو کشورهای مختلف هم این حال هستش، مثلا تو امریکا خیلی زیادن این کلوپا و لزوما خلافکار نیستن، یه سری وکلای بازنشستن، یه سری پیرمردن پیرزنن رو موتورشون هفته یه بار میرن تفریح میکنن. ولی خب مثلا کسایی که کمتر میدونن از اینا رو یا خلافکار میدونن یا عشق موتور میدونن، فقط یا اینه یا اونه، با اینکه جفتش میتونه باشه. تو ایران خب خوشبختانه ما فرهنگ مثلا نمیدونم این چیزا رو نداریم، مثلا یارو هفتیرکش باشه فلان باشه نمیدونم آدم ربایی کنه، از اینجور چیزا نداریم تو ایران خوشبختانه و کلوپای تو ایرانم به تب سالمن، یعنی بعد دو تا نکته هستش، یکی اینکه تو ایران اصلا نمیتونه ناسالم باشه، دوش اینکه فرهنگ ایرانی هم غالبه روی چیز، یعنی نهایتا ما یه فرهنگی داریم و این فرهنگمون اگه من کیوان موتور سوار هم میشم این فرهنگم توی موتور سواریم هم تأثیر میذاره و لزوما قرار نیست هر کاری هر جای دنیا کردم منم اینجا دلم بخواد حتی بکنم، لزوما دلم نمیخواد مثلا خلافکار باشم نمیدونم فلان باشم بهمان باشم، دارم زندگیمو میکنم دیگه، چه مرضیه حالا چون موتور سوار میشم. بعد ببین تو ایران انقدر چون این فرهنگ این شکلی کلوپ موتور سواری ناشناخته است که این تابلو ترین چیزه، مثلا تو امریکا این کارو میکردن یه زمان، انقدر این باب بود که دیگه میدونستن آقا اینا دارن حال میکنن با موتورشون، حالا این وسط یاروی موادی هم جابجا میکرد. اما تو ایران خود این با موتور را بیفتی به حد کافی تابلو هست، یعنی تو بخوای یه خلافی بکنی قطعا نمیتونی انقدر خودتو تابلو کنی و تابلو ترین هم هست، یه با اینکه هستن ولی همچنان متداول نیست، یعنی من که میدونم این داستانو باز میبینم شل میکنم که اینا رد چند نگاه کنم کیف کنم، یا اون ور خیابونم وای میستم نگاه میکنم کیف میکنم و توجه جلب میکنه، اصلا چیزی نیست شادم بخواد بتونه تو ایران باهاش مثلا خلافکارها استفاده اینجوری ازش بکنه و معمولا هم خیلی گیرن همه روشون، مردم سوال میکنن همه پلیسا چیزه، بعد یه مسیرایی رو میخوان برن باید حتما جواز بگیرن، یه مسیرایی رو اجازه شو گرفتن که بدون جواز برن اوکیه،
یعنی همهش تحت کنترل نیرو انتظامی و این حرف هست تو این داستان بیشتر، به خصوص برای این کروز سوارا که خیلی چارچوب داره داستانشون، اونجوری ول نیست به امون خدا. ولی کلوپای دیگر رو نمیدونم، مثلا چیز دیگه خب اصلا کراس سوارا اون موتور تریلا که باش میپرند اصلا عملا اینا نمیتونن تو جاده خاصی باش برن، معمولا میبندن به پشت ماشین میرن تو فلان تپه هایی که مخصوص این کاره با اونجا چیز میکنن، یا اصلا کلا میرن آفرود واس خودشون. یا اسکوتر سوارا میبینی همینجوری دوره هم دارن میرن، این حداقل رانندگیشون نظمی نداره، اینکه سیگنال بشناسن چیزی رو رعایت کنن نیست توشون، و همینجوری با هم میرن یه خیابون رو پر میکنن دیگه. خلاصه خیلی دنیای جالبی داره این کلوپای موتور سواری، و اگه بشه بیشتر راجبش صحبت میکنم حتما. یکی از دوستام هستش که خیلی تجربه زیادی داره راجب این موضوع، اگه قبول کنه بیاد و وقت کنه بیاد حتما راجبش صحبت میکنیم، خیلی موضوع باحالی میشه. مراقب خودتون باشید تا پادکست بعد، خداحافظ.